x تا به اضافه y دو منهای دو x y این x منهای y به توان دو که صفر شده، پس y همون x بوده، پس به جای y میذارم x، پس میشه 2x2 به 2x2 میشه 1. من اینو میخوام، من اینو میخوام که بعد تو کنکور این تست وقتی میاد دیگه نمیتونی بگی 1 1، دیگه این رادیکال فرجه 4، رادیکال 6، رادیکال فرجه 4. من میخوام به اینجا برسیم، من دنبال اینم که همین امروز اتفاقا به اینجا برسیم. نمیگم تو همین امروز، نمیگم تو همین امروز مسلط میشی میتره کنی فلان، نه ولی میشی، ولی مسلط میشی. امروز میفهمی که اینا چیزای سختی نیست، امروز میفهمی که همه چی رو من گفتم، امروز میفهمی که لازم نیست بری از اول دبستان شروع کنی کتاباتو باز کنی بخونی که غیر ممکنه، امروز اینا رو میفهمی. پس ببین هدف ما اینه، یه موقع گم نکنید خودتون و هدفتون. خب برگردیم بالا تو بوینگ. پس گفتم تکلیف اولتون شد 1 تا 15 بخش 1، میریم تو بخش 2. خیلی سریع وارد اتحادهای جبری میشیم. قبل از اینکه بخوام وارد معادله بشم، وارد خط بشم، میخوام در مورد اتحادها صحبت کنم، قوانین رادیکال رو بگم، قوانین اون اعدادی که الان در موردش صحبت کردیم رو بگم. ببین من از همون اولین روزهایی که کلاسینو تشکیل شد، اولین کلاس کلاسینو رو گذاشتم بعد از آقای عربشاهی که پیشکسوت ما هستن، و اون کلاس اومد پایین، انقدر جمعیت زیاد شد و بچه ها خیلی زحمت کشیدن تو این سالا تا این بستری که الان شما دارید میبینید و توش دارید به صورت رایگان الان حداقل 4-5 هزار نفر دارین کلاس منو میبینید، این علکی نبوده، با زحمت و سختی بسیار زیاد بچه ها به دست اومده. دوستای خیلی خوب من، سروش عربشاهی، مهدی غلامرضایی، ارسلان و هاشمی پناه، مهدی مجیدفر و تیم بچه های ادمین ها که همش کمک کردن، کار کردن، امیر نصرتی، مهدی پهلوان، سامی، سهیل، حسین، تمام ادمین ها، تمام بچه هایی که پشت، آریان هاشمی پناه، تمام بچه هایی که پشت تو گرافیک بودن، توی در واقع بخش سایت بودن، تمام بچه هایی که تو بخش فروشن، خانم خانبگی، خانم معمر و همکارانشون، همه اینا کار کردن، زحمت کشیدن سالها تا این لول تونست به دست بیاد و من شاهد لحظه به لحظه اینها بودم. پس اگه زحمت بکشی جواب میگیری. شما هم 4 ماه وقت دارید با چیزی که من بهتون میگم زحمت بکشید، به نظر من شک نکنید که جواب خوب میگیرید. اصولی و منطقی جلو میریم. کلیه قوانین اتحادهای جبری برای ورود به مباحث پیوسته. بچه‌ها به این میگن مونومیال یا یک جمله‌ای. پس اجزای جمله تو ریاضی چیه؟ نهاد و گزاره، فعل و فاعل و مفعول و فلان و اینا نیست. جمله تو ریاضی اینه. یه ضریبیه، یه ایکسه و یه توانی. حالا اینا باید تو چه محدوده‌ای باشن، تو چه شرایطی باشن؟ میگم آقا این آره میتونه هر چی باشه، عضو آره، عدد حقیقی که همین الان خوندیم، این اینه یک عدد طبیعی یا صفر که میشه حسابی. یعنی شما میگی آقا خیلی موقع تو تست کنکور میگن دبلیو مساوی ان اجتماعش با صفر، پس توان اگه منفی باشه اون دیگه جمله نیست، به اون نمیگن یک جمله‌ای. توان میتونه گویا باشه، توان میتونه کسر باشه، توان 2/3، اون میشه رادیکال فرجه 3 که الان درس میدم، اون دیگه نمیشه جمله. الان من دارم فقط در مورد جمله حرف میزنم، ساختار جمله. میگم آقا n عضو w. اولین روزایی که کلاسینو اومد من کلاسای پایه میذاشتم، میگفتم آقا برید یه ساعت رو ببینید، بچه برید اون جلسه صفر رو ببینید، این جلسه صفر رو ببینید، حتی همین الان برید تو سایت من مثلا 6 تا 20 دقیقه ریاضی پایه درس دادم، ولی این نمیشه، این نمیشه. چرا؟ این آنلاینه. اصلا بچه ها روحی که تو کلاس آنلاین هست اصلا نمیشه با دوربین وایسادن پشت دوربین، اصلا وای برای من که عذابه. این همینجا تو جلسه یکی کلاس آنلاینت همه چی رو ببین. تجربه من به من ثابت کرده که برو فلان چیز رو ببین، برو اون جلسه صفر رو ببین، برو اون یکی رو گفتم ببین، دیگه جواب نمیده. من خودم اولین نفری بودم که این کار رو میکردم، بهت میگم جواب نمیده. همینجا تو کلاس این اصل مطلبه، این اصل مطلبه. بچه ها پس این باید عضو W باشه، یعنی میتونه 0 باشه، 1 باشه، 2 باشه. مثلا 2x 1 جمله ایه،
منفی 3x آقا منفی که میشه ضریبش میتونه منفی بشه یک جمله ایه. رادیکال 5x 7 رادیکال 5 ضریب بشه 1/3 x2 ضریب بشه. الان به جای 1/3 x2 حرفه‌ای ها می نویسن x2/3 الان یه تابع کسری نیست درجه دوه گویا نیست چون عدد اومده پایین پس ضریب میتونه. به اینا میگن مونومیال تک جمله یک جمله. راستی اگه توان صفر باشه میشه ضریب x صفر یا عدد ثابت. مثلا شما یه عبارتی رو نها کنید میگن آقا ax مثلا ax مثلا یه من یه معادله برای شما بنویسم درجه 3 خب معادله درجه 3 مثلا برای شما بنویسم 2x 3 4x 2 منهای x منهای 5 مساوی 0. الان شما چند تا توان زوج دارید اینجا؟ دو تا. یکی x 2 یکی هم x 0. چند تا توان فرد دارید اینجا؟ دو تا توان زوج دارید، دو تا هم توان فرد دارید. میبینید؟ مثلا من اگه تغییراتی بدم اینجا خوشگل 0 دارید و 4 دارید 2 دارید و اینجا رو هم بکنش 7 ببین چی میشه. الان مجموع ضریب